به نام خدا، جاوید حسین فضائلی هستم، مدرس مضمون برنامه‌نویسی 2. قبل از نوشته کردن کد، چند تا کار مهم رو باید انجام بدیم. یکی از اونها اینستال کردن کامپایلر هست. از طریق این لینکی که در اینجا ماندیم، شما میتونین که کامپایلر رو دانلود بکنین و اینستال کنین. در این لینک اگر دقت بکنید، اینجا طریقه اینستال کردن کامپایلر Mingw را براتون نوشته کردم. میتونید اینجا رو براوز کنید و کامپایلر را اینستال کنید. بعد از اینکه کامپایلر را اینستال کردین، کار مهم دیگه که میکنین اصطلاحاً ست کردن پث یا مسیر هست. شما باید در متحول environment یا environment variable خود مسیر فولدر بین را ست بکنید. طریقه ست کردن مسیر فولدر بین هم در این لینک آمده است. قسمی که در اینجا میبینید، مثلا در ویندوز 10 اینی مراحل کار را شما انجام میدین تا اینکه مسیر فولدر بین شما در اینجا ثبت شود. خوبی از این کاری است که شما باز میتونید دستورات G++ را یا دستورات برای رن کردن یک برنامه C++ نیاز هست، او را از طریق کامند لاین با آسانی پیدا کنید. در مرحله بعد شما میتونید که ویژوال استودیو کد یا کد بلاکس را اینستال کنید. به خاطر اینستال کردن یا دانلود کردن کد بلاکس، شما در سایت مربوطه کد بلاکس باید برین، codeblocks.org. در قسمت دانلود اینجا فولدر باینری هست. زمانی که این رو باز میکنید، لیست متفاوتی از فایل های مختلف در اینجا هست. این رو اگر ببینید، در این قسمت Mingw هم نوشته کردم و فایل exe از این هست. میتونید از این سایت یا از این سایتی رو دانلود کنید. اینجا به طور اتوماتیک دانلود رو براتون شروع میکنم. خب حالا چون فعلا ما نیاز به این فایل نداریم، ما اینا رو قبلا دانلود کردیم، رو کنسل میکنیم. به این شکل اگر شما بخواید از ویژوال استودیو کد استفاده کنید، به این آدرس میایین code.visualstudio.com و بعد در این قسمت اگر برای مک میخواین اینی رو کلیک میکنید، اگر برای ویندوز میخواین اینستال کنین دانلود کنین این رو کلیک میکنید. بعد از اینکه شما بالای از این لینک دایرکت دانلود لینک کلیک میکنین، دانلود در این قسمت شروع میشه. بعد از اینکه اینستالیشن برنامه ویژوال استودیو کد خلاص شد، بهتر است به خاطر ارگانایز بودن دیتایتان و پروگرام هایی که نوشته میکنین، در یک قسمت خاص دلخواه خودتان یک فولدر را جور کنید. مثلا ما در این فولدر C++2 یک فولدر به نام کدز جور کردیم و در این قسمت میتونم مثلا چندین برنامه را ثبت کنیم، مثلا پروژکت 1 یا فرضاً پروژکت 2 و الی آخر. در این قسمت اگر بخواید که هر کدوم از این فایل ها را باز بکنید یا فولدر ها را باز بکنید، این را کلیک میکنید، میایین براوز میکنین و فولدر دلخواهتان را باز میکنید. زمانی که فولدر شما باز میشه، در اینی قسمت اینجا اینمی رو به عنوان پروژکت 1 که شما باز میکنم. اگر بخواید فایل جدید رو در اینی قسمت شما اضافه کنید، از این طریق میتونید اضافه کنید. بالا از این کلیک میکنید، test cpp نام فایلتان است و به این قسمت شما میتونید که کد C+ خود را نوشته کنید. به خاطر از اینکه بتونید این برنامه رو کامپایل بکنید، میایین در قسمت view، اینی قسمت integrated terminal، میبینید که فعلا در پرامپت داخل پروژکت 1 هستیم. از دستور G++ استفاده میکنیم.
بعد نام از زیر نوشته میکنیم، نام فایل را نوشته میکنیم و اینتر میزنیم. زمانی که هیچ گونه پیامی رو در اینجا مشاهده نمیکنید به این مفهوم است که برنامه شما به درستی کمپایل شده. به خاطر اجرا کردن از این نقطه سلش و a.out. البته در سیستم مک شما باید a.out را استفاده کنین. اگر در سیستم ویندوز کار میکنین a.exe. البته اگر نقطه اسلش را بزنین و بالای دکمه تب کلیک بکنین خودش براتون این را تکمیل میکنه. قسمی که میبینید hello world را بر ما نمایش داد. یک نکته مهمی است که اگر شما بخواین قبل از کامپایل کردن یک برنامه بفهمین که آیا کامپایلر شما درست اینستال شده یا خیر، میتونین از دستور G++ استفاده کنین و اینتر بزنین. اگر این تو یک پیام بر شما نوشته شد شما میفهمین که کامپایلر شما به درستی اینستال شده است. اگر پیام دیگه غیر از دریافت کردین به این مفهوم است که یا کامپایلر درست اینستال نشده یا که مسیر ازی در environment variable به درستی ست نشده. یک طریقه آسانتر کامپایل کردن برنامه ای است که شما در این قسمت بیاین و دنبال AIO کامپایلر بگردین و این قسم دکمه اینستال در اینجا میاد چون آلردی من را اینستال کردم. اینی علامت را میبینین. اگر این اینستال نباشه اینی علامت را میبینین، روی از که کلیک میکنین AIO کامپایلر را براتون اینستال میکنم. حالا من روی از کلیک میکنم چون اینستال شده. اینجا برای من راهنمایی لازم را میده. از اینی کمپانی هست، این تعداد این را اینستال کرده و تعداد ستاره هایش هم چقدر هست. اینجا کاملا توضیحات براتون داده که چطور از این استفاده کنین. مثلا طور مثال میگه شما بالای ادیتورتان راست کلیک کنین، کامپایل بزنین، کامپایل میکنه و اجرا کنین، این را اجرا میکنه. ببینیم میره. طور مثال ما در اینجا AIO کامپایل را میزنم. ببینید که برنامه را کامپایل میکنه و بعد از او دوباره راست کلیک میکنیم، AIO execute را میزنیم. ببینید که برنامه را خودش اتوماتیک execute میکنه. شما میتونید که اینی دکمه را که در اینی قسمت می هم کلیک کنین. این کامپایل میشه و بعد این کلیک کنین، این رن میشه.